मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे من میدونستم تو اگه خودت هم بخوای نمیتونی منو از دلت بیرون کنی. من تو زندگیم هیچ کس رو به اندازه تو دوست نداشتم. هیچ کس. من باورم نمیشه علی که تو هنوزم منو انقدر دوست داری. من که فکر میکردم تو عوض شدی، اما تو همون علی که منو خیلی دوست داشت. من هیچ وقت ولت نمی کنم و هیچ جایی نمیرم. من تو رو ول نمی کنم علی. تو باید دوباره عاشقم بشی. تو باید دوباره عاشقم بشی. با این شرایط کی بهمون کمک میکنه؟ تو ببین رافع حتما بهمون کمک میکنه. من خودم اونو وارد صنعت فیلم کردم. اگه اینقدر بهش اعتماد دارین پس یه بار امتحان کنیم. الو رافع، من ناهیدم. شناختی؟ ناهید؟ کدوم ناهید؟ رئیست ناهید خانوم. اوه ناهید خانوم چطوری؟ من خوبم. راستی شنیدم علی شما رو از خونه انداخته بیرون؟ اون منو بیرون ننداخته، من خودم خونه رو ترک کردم. راستش شما نباید احساسی تصمیم میگرفتین. شما تجارتشو پیشرفت دادین، اونو بزرگش کردین. اونم به محض اینکه همه چی رو یاد گرفت شما رو عین یک شیء اضافی انداخت دور. میدونید حالا اون آقای مری رفته و داره از زندگیش لذت میبره. من با علی دیگه هیچ رابطه‌ای ندارم، واسه همین نمیخوام چیزی در موردش بشنوم. راستی رافع، من یه خواهشی ازت داشتم. چه خواهشی؟ من یه مقدار پول نیاز دارم. همین که شرایطم خوب شد دوباره بهت برش میگردونم. ببین ما خیلی وقت همدیگه رو میشناسیم، زمان خیلی خوبی رو با هم گذروندیم. من چقدر تو رو مشهور کردم، اما امروز منم که بهت نیاز دارم. میدونم تو به من کمک میکنی. الو رافع. الو ناهید خانوم؟ بله. الو صداتون نمیاد. الو رافع صدا میاد؟ پول بده.
ناهید خانوم به هم کمک کرده. رافع خان امروز هر چی هست به خاطر تلاش خودشه. پول بده. چطوری پول بدم؟ وقتی نمیتونه برگردونه شماره‌شو بلاک میکنم. شما یه بار تلاش کنی، ولی من فکر نکنم اون بهمون کمک کنه. من ناهیدم. شناختی؟ ناهید؟ کدوم ناهید؟ این همه مدت اون یه بارم ازتون خبری گرفت؟ نه مامان. من شنیدم علی شما رو از خونه انداخته بیرون. شما نباید اینقدر احساسی تصمیم میگرفتی. ناهید خانوم؟ الو؟ صداتون نمیاد. حالا چی کار کنم؟ چطور با علی حرف بزنم؟ من نمیتونم اینجوری تحمل کنم. علی فقط حق منه. من نمیذارم اون مال حسنا بشه هیچ وقت. بفرمایید. خانم شما منو صدا کرده بودین؟ آره میخواستم یه لیوان چای سفارش بدم. به هم اینو بگین که از این اتاق به اتاق دیگه میشه تماس گرفت؟ آره خانم شماره 0 رو بزنین و بعد شماره اتاقی که میخواین رو بگیرین. ممنونم. کیه این وقت تماس گرفته؟ من میبینم. الو. الو. کیه؟ کسی حرف نمیزنه. الو. عجیبه. من برمیگردم. الو. علی تا کی میخوای ازم فرار کنی؟ تو چرا اینجا زنگ زدی؟ چون که گوشیت خاموشه. تمنا کافیه. تمنا داری با اذیتت کاری میکنی که پشیمون بشم از اینکه یه روزی عاشقت بودم. علی من اذیتت میکنم؟ من چه اذیتی کردم؟ من فقط میخوام تو رو ببینم. اما من نمیتونم ببینمت. پس درسته. من شماره اتاقو میدونم. پس میام اونجا. به این بهونه حسنا رو میبینم. تو اینجا نمیای فهمیدی؟ تو اینجا نمیای اینو بفهم. باشه پس تو بیا پیشم. باشه من میام. خوبه. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما
فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. چی شده؟ هیچی، یه کار کوچیک پیش اومده. میرم انجامش بدم. میخوای من لباساتو حاضر کنم؟ نه، خودم انجام میدم. مطمئنی؟ آره. این وقت صبح چه کاریه؟ بیا علی، بشین برا چایی بیارم. من نیومدم اینجا بشینم. من 100 بار بهت گفتم که از اینجا برو. تو چرا نمیری؟ چرا پشت سرم زنگ میزنی؟ چرا هی برفم گوش نمیدی؟ چرا واقعا؟ چرا از اینجا برم؟ که نکنه اون زنت منو ببینه و اینکه من بهش بگم که تو منو اینجا نگه داشتی و اون شب. خفه شو تمنا، فقط خفه شو، خفه شو. چرا علی؟ ها؟ من چی کارت کردم؟ هر کاری کردی خودت کردی. تو به من نزدیک شدی. من باهاش مشکلی ندارم چون من عاشقتم احمد. و اگه تو با هم ازدواج کنی هیچکی با خبر نمیشه. تمنا، من نمیتونم با تو ازدواج کنم. چرا؟ چرا عمدن خودتو به نفهمی میزنی؟ تو میدونی که من الان ازدواج کردم و من اون ازدواج قبول ندارم. اون حسن و حق منو دزدیده. پس تو چرا اینقدر به فکر اونی؟ باشه، درسته، قبول. من تو هیچ کدوم از کارهای تو دخالت نمی کنم. تو نمیخوای من به حسن چیزی بگم، پس منم بهش نمیگم. اما علی، با منم ازدواج کن لطفاً. لطفاً تمنا. تو زندگی الان برای تو هیچ جایی نیست. هیچ جایی نیست. اینو تو داری میگی علی؟ فراموش کردی اون وقت رو که من زندگیت بودم؟ ها؟ تمنا، همه چی تو زندگیم عوض شده. همه چی. و من به بابات قول داده بودم که هیچ وقت حسنا رو تنها نمیذارم. پس اون قولی که به من داده بودی چی؟ اون چی علی؟ اون قولا تو شکستی، نه من. تو همه اون قول قرارا رو شکستی. علی ببین، من قبول دارم که اشتباه کردم، ولی ما دوتا با هم میتونیم اون اشتباه رو درست کنیم. ما دوباره میتونیم زندگیمون رو مثل قبل شروع کنیم. کافیه دیگه تمنا. من هر بار نمیتونم این حرف رو تکرار کنم که من نمیتونم حسنا رو رها کنم. پس چرا؟ واضح نمیگی که دلت ازم سرد شده و اون حسنا جای منو گرفته. اما یه چیزی رو یادت باشه علی، اگه تو مال من نشی پس من نمیذارم مال اون حسنا بشی، چون من دوست دارم.
تمنا حرفمو گوش کن. تمنا حرف منو بشنو. من نمیخواستم ناراحتت کنم، ولی تلاش کن شرایطمو درک کنی. من نمیخوام درکت کنم علی. شرایط تمنا خیلی بده. شوهرش با فریب طلاقش داده، از خونه بیرونش کرده. اون تو این دنیا تنهاست، هیچ کیو نداره بهش تکیه کنه. لطفاً بهش کمک کن. وقتی اون دختر بیچاره رو تو این وضع دیدم دلم براش سوخت. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همسر دوست داشتنی داره زنگ میزنه. حسنا چرا بهت زنگ زده؟ میخوای ازش بپرسم؟ شاید خودش فهمیده که با منی. مگه تو در مورد خودمون چیزی بهش گفتی؟ من نیازی ندارم بهش چیزی بگم. پس چرا بهت زنگ میزنی؟ من چه میدونم، برو از خودش بپرس. داری دروغ میگی. تو حتما در مورد خودمون چیزی بهش گفتی یا نه؟ گفتی؟ میدونی چیه؟ تا الان چیزی نگفته بودم، ولی حالا میگم. آفرین. الو وقتی زنگ میزنی خب حرف بزن دیگه. الو بله بفرمایید. من حسنا هستم. حسنا تویی؟ من میدونستم که حتما یه روزی بالاخره یاد من میافتی. خب بگو ببینم شوهرت ولت کرده؟ یه چیز جالب بگم، منم تمنا رو ول کردم. تو چرا تمنا رو ول کردی؟ واقعا نمیدونی چرا؟ به خاطر عشق به تو. چی کار کنم؟ عشق تو از قلبم بیرون نمیره. خب بگو ببینم از شوهر طلاق گرفتی یا من طلاقتو بگیرم؟ خیلی راحت میتونم طلاقتو ازش بگیرم. من تو این کارا دیگه خیلی حرفه‌ای شدم. چرا مزخرفاتتو تموم نمی‌کنی؟ ای بابا تو هم که درست مثل تمنا حرف میزنی. فکر کنم دیگه پولدار شدی نه؟ تمنا کجاست؟ من چه میدونم کجاست. راستی یه چیزی بگم، هر چقدر که تو خوب بودی اون خیلی بد بود، اما منم انتقاممو ازش گرفتم. اونو محتاج 1 قرون 2 قرون کردم. منظورت چیه؟ یعنی اینکه پول، خونه، داراییشو همشو به اسم خودم زدم و انداختمش بیرون. هیچ وقت فکر نمی کردم بیلو که اینقدر پست باشی. مینا دست تو گرفت ولی تو همه چیشو ازش گرفتی. نمیدونم اون کجاست و تو چه وضعیه. اوه، یعنی اینکه تو واسه پرسیدن حال تمنا به من زنگ زدی؟ پس چی؟ تقدیر همسر به این خوبی نصیبم کرده، اونم کی؟ علی. من هیچ وقت ولش نمی کنم، اونم به خاطر تو، به هیچ وجه.
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. دختر دیوونه خودش علافه، فکر کرده منم مثل خودشم. مگه بیلو منتظر تو نشسته؟ مامان غذا بده، گشنم شده دیگه. پول دارم شدیم بازم باید گشنه بمونیم. تو همچین کاری نمی کنی. چرا نکنم؟ وقتی تو منو نمیخوای و با هم ازدواج نمی کنی، پس منم میرم همه واقعیت رو به حسنا میگم که تو منو تو این هتل نگه داشتی و یه شب و با هم بودی و گفتم تو این کارو نمی کنی. حسنا نمیتونه این غمو تحمل کنه. وای، آخه چقدر نگران دل اون حسنایی تو. کاش یه ذره نگران این دل شکسته منم می بودی. اما اب نداره علی، چون الان نوبت حسنا رسیده که دلش بشکنه و در این مورد تو باید از اول فکر میکردی. علی کاظمی، تو نمیتونی با من همچین کاری بکنی. علی چرا اینقدر دست باچه شدی؟ ببین، میدونی تهش چی میشه؟ حسنا همه واقعیت رو میفهمه و تو رو برای همیشه ترک میکنه و میره. خب که چی؟ من که هستم. من هیچ وقت تو رو ترک نمی کنم و جایی نمیرم. تمنا، تو هیچ وقت پیش حسنا نمیری، فهمیدی؟ باشه قبوله. تو امروز با هم عقد کن. تمنا، حسنا پشت سرته، پشت سرتو نگاه نکن. وای، داری میترسی؟ از اینجا برو، من بعداً باید حرف میزنم. ولی من از اینجا جایی نمیرم. تمنا، اگه الان از اینجا نری دیگه برای همیشه رابطه من رو تو تموم میشه. لطفاً برو، ما بعداً با هم حرف میزنیم. تو خیلی وقت نمیتونی منو از حسنا پنهون کنی. الان واسه این میرم چون خودت میدونی من نمیتونم حرفتو زمین بندازم. اون کی بود؟ خب یکی از همکلاسیام بود، با خانوادش اومدن اینجا. پس چرا منو بهش معرفی نکردی؟ من بهش گفتم که با خانمم آشنا شو، ولی اون دیرش شده بود. اونم تو همین هتله؟ آره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ولی من هیچ وقت ندیده بودمش. چرا مثل همسرای شکاک داری ازم سوال میپرسی؟ معذرت میخوام، ببخشید که ناراحتت کردم. واقعا عذر میخوام، منظوری نداشتم. نه معذرت خواهی چرا؟ داشتم شوخی میکردم. یه چیزی بخوریم، من گشتمه. باشه. مامان خیلی ناراحته، فقط به خاطر من باید یه کاری بکنم. آره، باید با حسنا حرف بزنم. فقط اون میتونه بهم کمک کنه. من باید در مورد ویکی بهش بگم.
حسنام گوشیشو جواب نداد. نکنه اونم ولمون کرده. نه، اون اینجوری نیست. حتما سرش شلوغه. اما اینم ممکنه که اونم مثل بقیه قهر باشه. آخه مامان در حق اونم بد کرده. علی تو باید اون حسنا رو ول کنی. تو برام ادعای عاشقی کردی، پس باید بهش عمل کنی. تو عشق منی و هر عاملی که سد راه عشقم باشه رو من کنار میزنم. تو فقط مال منی، فقط مال من و من نمیذارم مال کس دیگه ای بشی. حالا ببینیم تا کی منو میخوای از اون حسنا پنهون کنی. این چه بیادبیه؟ برو اونور، از سر راه ما رو کنار. چقدر خوشگل عصبانی میشه. طرز لباس پوشیدنشو ببین، واسه ما دختر خوبه شده. چی کار میکنین؟ راهمو باز کنین بذارین برم. کجا میخوای بریم؟ ما میرسونیم. ترسید پسر. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.